آچه جان، مادر جان، شما را یاد کردم. میدونید چقدر نفران میخوان این را بگویند، اما دیروز یک نفر به من زنگ زد. یک دوست گفت با یک حادثه دچار شدم، نوارهایش را به تو روان میکنم و من نخواستم نوارهایش را گذارم تا که اجزای بنده حرام است و نخواستیم که مادر را خجالت کنیم. بارانی بود. گفت ناگه چشمم در راه یک کمپیری را افتاد. یک مادر دست برداشت. فکر کردم که طلبنده است. برو مبلغ دراز کردم، 5 تومانی نگرفت. گفت بچه‌ام به من یاردم کن. بعد حیران شدم. گفتم نشینید، ماشینش است. چی شد به شما مادر؟ گفت به شهر دوشنبه خانه پسرم آمدم. 1 روز ایستادم، 2 روز ایستادم، اما کلینم با کلینم معقول نبود. معقول نشدم یا چیز. به پسرم گفت مادرت را پیش کن. در همان شبی پسر مادر را برآورده به کوچه گسیل کرده است. مادر آب دیدهش کشال، هوا خنک، باران، همین دیروز نمیدوند کجا رود. شما تصور کنید مادر را برآورده در شهر، در شبی بارانی رفت بخواند. جوان گفت من بردم مادر را در ماشین ها سوار کردم تا منزلی دلخواهشان برده ماندن. زنگ زدن، بعد گرده پرخواب کردم. مکتب می رفتیم. مادر می برآمد، سر کوچه نگاه می کرد تا ما کوچه را کج نگردیم. بعد خانه می رفت. صنف یکی یاد دارید؟ مادر می برآمد، در راه نگاه می کرد، همین که کوچه را کج می کردیم. بعد خانه می درآمد. وقتی خورد بودیم پشه را کش گفته نمی توانستیم. اما مادر می براریم، می گسلیم. بله، خیلی یک موضوع علاهیده است. بیشتری ما پروای مادر نداریم. زن دوست داریم، خوش آمدگوی زنا هستیم. به چه خاطر میگویم؟ من میگویم باید شما قیاس کنید که در همین خطر هستید یا نه. یگان جا می رویم، اگر 2 روز 3 روز به زنامون زنگ نزنیم، زنامون قهر میکنن. زنگ نزنیم، زنها قهر میکنن. اگر به مادر 10 روز و 20 روز و 1 ماه زنگ نزنیم، چیزی نمیگوید. دایم لب تبسم، لب بچه‌ام میگه. و دوم موضوع، بیشتر مادران ما علت پیری و دیگر بیمار هم هستند. به زور نفس میکشند. اگر دیدید که به زور نفس میکشند، گپ میزنند، دانید که یگان بیمار هستند. و فراموش نسازید که هیچ مادر، یگان مادر را ما ندیدیم که شکایت کند، گوید که بچه من کسل هستم یا چیزی دیگر. تا مردن مادر فکری فرزند را میکند. فراموش نسازید. کوشش میکند که 1 ذره شما صرفه نکنید. اما شما ناموس کنید، پول ندارید، فروشید تلفنتان را، برید سر 1 سال 1 بار مادران را
همون استراحت فیزلیچیونی و دیگر جاها یک بار دم گیرند. زحمتی همین قدر مهنتاشان یک برای چون گپ بویم گپ بسیار است، اما من نمیدونم میرسد به شما یا نه. چارلی چاپلین وقتی خورد بود خواب نمی کرد. مادرش می گفت که بچه هم خواب کن، اگر خواب کنی برای تو فلان بازیچه رو میگیرم، اگر خواب کنی فردا تو رو به باغ میبرم. و پیش از خواب میپرسید بچه هم دیگر روزها چی آرزو داری؟ میگفتم آرزو دارم که صاحب فلان ماشین چه شوم، این شوم، چون در خردی چند قدر آرزوها داشتیم. روز مادرم گذشت، شبی از شبها در خوابم در آمد. مادرم پرسید که بچه‌ام چی آرزو داری؟ در همان خوابم گفت مادر جان آرزو دارم که اکنون شما برم باشید. یعنی در بسیاری حالتها ما قدر نمی کنیم. بعد مردن هیچ لازم نیست سنگ مرمر و ضیافت و هیچ در زنده بودنشان 1 کیلو نبودشان برید گلایشان را ترک کنند و بعد مردن هیچ کار نکنید. بعد گذشتن مادر بدانید که دنیا بیرنگ می شود. همین دنیای رنگین بیرنگ می شود. این رو نمی فهمید، این رو نمی فهمید، اما روزش می آید، به سر من می آید، به سر شما می آید. حالا مادر داریم چه پروا داریم، اما روزش می آید که دیگر. من دیروز با یک دوستم در راه بودیم، او مادرش را از دست داده بود. او نقل می کرد، من درون می سوختم. به چه خاطر؟ به اون خاطری که او نداشت. اون نعمت رو من دارم. خداحافظ، تو برنامه های دیگر. خواهم که شوم کودک، مادر ببرم باشه، دستان پر از میرش بالای سرم باشه، در کوچه و پس کوچه با کودکی همسایه، در کوچه و پس کوچه با کودکی همسایه، بازی کنم و گردم فتح و ظفرم باشه، بازی کنم و گردم فتح و ظفرم باشه. فریاد زند مادر از خانه مرفت دورتر، گویم نروم خانه چشمان ترم باشه، در بزمی عروسی ها دایر زند حافظ، در زیر صدای رقص هر سو نظرم باشد. ای صاحب دنیا ها این مطلب قلبم را یک لحظه میسر کن، گویم که کرم باشد. خواهم که شوم کودک، مادر ببرم باشه، دستان پر از مهرش
بالای سرم باشد، دستان پر از مهرش بالای سرم باشد.